میخواستم از زندگی بندازمش بیرون، ولی نمیخواستم اینطوری بشه. فرحون حالش خیلی خیلی بد بود. اگه خدایی نکرده یه چیزیش بشه، من نمیتونم خودمو ببخشم. مریم اون هیچیش نمیشه، لطفا نگران نباش، اون هیچیش نمیشه. نه عرفان خبر داد نه جمال زنگ زده. نمیدونم احمد حالش چطوره. به نظر من باید با هم بریم اونجا. نمیدونیم الان اون توی چه حالیه. اگه ما دوتا بریم کی مراقب دخترا باشه؟ وضعیت مریمو که میبینی. خدا خودش کمک میکنه، رحم میکنه. احمد حالش خوب میشه آبجی. آمین. الو؟ بله جمال. احمد حالش چطوره؟ آره باشه خوبه. باشه من برات میارم. باشه میبینمت. داداش جمال چی میگفت؟ گفت احمدو بردن اتاق عمل. جمال گفت یه مقدار پول براش ببرم. تو فقط مواظب مریم باش. شما نگران نباشید، سری برید. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.